سبع طوال أنزلت من ربنا ورتلت، أولهن البقرة طاردة للسحرة، موضوعها النفاق والصوم والطلاق، رتل سطور آل عمران فهي التالي. اقرأ ترى غزوة أحد فيها وحمراء الأسد، ثم اقرأ النساء برأت العذراء، وللفروض قاسمة وللنفاق قاصمة، وبعدهن المائدة بصدق عيسى شاهدة، وفاء بالعقود واحذر من اليهود، وهذه الأنعام من ربنا إنعام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وأصحابه أجمعین. اما بعد، برادران، من در اول یک چیز را برای شما بفهمانم. به همه ما و شما معلوم است که مردمان در دنیا خوابهای مختلف و گوناگون میبینند و در 4 قاعده خوابها من در نوارهای گذشته بیان کردم از چگونه بودن خواب، یعنی از خواب خوب و از خواب ناخوب، و در اینجا دیگر تکرارا آن معلومات هایی که بیان کردم تکرار نمی کنم و هر کسی که می خواهد که معلومات گیرد می تواند به آن نوارهای قاعده های خواب که در یوتیوب ثبتند مراجعت کند. خوب معلومات ها به دست می آورد. و دیگر این مسئله را فهمید که امکان دارد من تقریبا 200 نوار درباره تعبیر و جوابهای خوابها انشاءالله در یوتیوب قرار دهم. پس هر برادری که باشد می تواند به آسانی جواب خواب خودش را از آن نوارها یافته گیرد. دیگر حاجت ندارد که از من درباره خواب دیدگیش سوال و جواب کند. مثلا یک کس در خواب پیغمبر علیه السلام را می بیند. در نواری که این چنین خواب را تعبیر کردم به آن نوار مراجعت کند، جواب خوابش را به آسانی می گیرد. و یا در خواب می بیند فرشته را یا صحابی را و غیره. پس از همان نواری که درباره تعبیر فرشته یا صحابی بیان شده است، از همان نوار می تواند جواب خوابش را گیرد و همچنان دیگر خوابها را از نوارهای خودشان. تعبیر اول را از تعبیر عرش و کرسی شروع و سر می کنیم. بسم الله. تعبیر: در خواب دیدن عرش و کرسی دلالت می کند بر اینکه رائی کسی که خواب می بیند، دلالت می کند بر اینکه رائی عملهای تازه و درست دارد و دیگر اینکه الله خیر و برکتش را زیاد کرده است، با شرط آنکه کرسی و عرش را به حالت و صورت خوبشان بیند. و اگر به صورت و حالت خوب نبیند، در این انسانی که خواب را دیده است بدعت و ضلالت و گمراهی وجود دارد. و کسی که در خواب بیند عرش را و حالا این کسی دیده است خواب را، مریض است، بیمار است، این خوابش دلالت می کند بر اینکه این شخص می میرد. و اگر در خواب بیند که بر بالای عرش نشسته است، پس این شخص امکان دارد که صاحب درجه بلند و عزت و شرف شود، با شرطی که اهل عزت و شرف باشد، یعنی علم و دانش و فرهنگ داشته باشد. و کرسی دلالت می کند برای عالمان و صاحب منصبان بر رتبه و درجه بلند و دلالت می کند به عدل برای کسی که نشسته باشد بر وی، یعنی بر کرسی. و دیگر اینکه نشستن بر کرسی دلالت می کند به زنگیری و سفر کردن. و انسان مریض و کسلی بیند در خواب که نشسته است بر کرسی، پس آن می میرد. حمدا لرب منعم هدى لدين قيم، الأعراف بعد رددي إلى الختام واسجدي. اقرأ عن الأقوام والرسل الكرام، أنفال فيها أقبلت ملائك وقاتلت، بغزوة الفرقان يوم التقى الجمعان،
ثم براء رتلي اقرأ ولا تبسملي. وللنفاق تفضح والصدق منجا يمدح. يا ربنا ارض على قارئها ومن تلا. يا ربنا ارض على قارئها ومن تلا.